نام خدا. سلام، من زینب توحیدی هستم. با یه خوشحالی بسازیم دیگه در خدمتتون هستم. فکر کنم بیشتر از 1 سال از آخرین ویدئویی که گذاشتم توی کانال میگذره. درگیر جابجایی استودیو یه سری تولید پک‌های آموزشی بودم و فرصت نمیشد که بیام و ویدئو آموزشی ضبط کنم. حالا امیدوارم که از این به بعد به صورت منظم بتونم ویدئوی آموزشی ها رو ضبط کنم و چیزای خوشگل با هم درست کنیم و خوشحالی بسازیم. امروز میخوام این به قول سمیه خوشگل تو دل برو رو بهتون یاد بدم. با مکرمه درست میشه، خیلی راحته. مکرمه و اینجور چیزا اصلا نیست، فقط به نخ مکرمه احتیاج دارید. هر سایزی که باشه مهم نیست، تابیده یا نتابیدش هم مهم نیست. به نخ مکرمه برای لباسش و موهاش نیاز داریم تو 2 رنگ، ولی برای دستاش فقط به نخ مکرمه تابیده 2 میل نیاز داریم، نازک باشه. و به این دایره های چوبی لازم داریم برای سرش که تو سایزهای مختلف هست. شاید همه خرازی ها نداشته باشن، ولی معمولا اینجایی که کاموا و مکرمه و اینا دارن از اینا هم دارن. و قیچی و اینم از این برسایی هستش که باهاش مکرمه رو باز میکنن، مثلا برای موهاش و برای لباسشون. اینم اگر نداشته باشین با یه شونه یا با یه برسی که دیگه استفاده نمی کنید میتونید از اون استفاده کنید برای این کار. همین دیگه، بریم آموزشش رو با هم دیگه ببینیم. اول کار برای دامن عروسکتون میخوام نخ قیچی کنیم. حالا اینکه سایز این دامن چقدر باشه و سایز نخاتون مثلا از سانتی چقدر باشه، این بستگی به سایز اون سری داره که انتخاب میکنید. من سایز تقریبا مثلا کوچیک رو انتخاب میخوام بکنم، من سایز این. ولی اگه مثلا سایزش بزرگتر باشه قطعا باید مثلا یه کمی سایز دامنتون هم میتونه مثلا بلندتر باشه. تقریبا قطر این دایره که من دارم انتخاب کردم برای سر تقریبا 2.5 سانته که دارم حالا این اندازه ها رو میگم. 15 تا تیکه نخ مکرمه 27 سانتی جدا کنید. بعد نهایتا اگر که دیدین دامنش بلنده میتونید پایینش رو کوتاه کنید، ولی مثلا این اندازه تقریبا اندازه مناسبیه. 16 تا تیکه جدا کنید، بذارید کنار همدیگه. از یه طرف سرا رو کنار همدیگه قرار بدید که با همدیگه مساوی باشن. خب اینجوری همه رو میذارین کنار همدیگه و از وسط با یه تیکه نخی که خود از همون نخ مکرمه، یه تیکه نخ مکرمه بردارید، اینو یه لاش رو جدا کنید اینجوری. بعد اینو از وسط ببندیدش. خب اینجوری از وسط محکم 2 تا گره معمولی بزنید، بعد اینجوری تاش کنید و با یه برس یا یه شونه، این برس‌های مخصوص مکرمه هست که باش مکرمه رو باز میکنم تا این نخهای مکرمه کاملا از هم باز بشن و این حالت رو پیدا کنن. از اینکه شونه هم بزنید میتونید اول مثلا اگر نخاتون تاب داره مثلا این تاباشو اینجوری باز کنید، این راحت تر. بعد میتونید شونش کنید، بعد شروع کنید به شونه کردنش. برای کمرش یه تیکه نخ 35 سانتی 30 سانتی 35 سانتی از مکرمه جدا کنین، هر رنگی که مد نظرتونه. بعد 3-4 سانتی از بالای این قسمت دامن که اینجوری دولاش کردیم بیاد پایین‌تر، اینجوری یه حلقه اول درست کنید، بعد 3-4 سانتی بیاد پایین‌تر و کمرش رو دور این ببندید. وقتی میخواین کمر رو ببندید به سمت بالا بیاید، یعنی شما از پایین شروع کنید به بستن، دوراتون رو بیاد به سمت بالا.
بعد انتهای نختون رو از داخل این حلقه رد کنید. اون دم حلقه که اون پایین بود و به سمت پایین بکشید اینجوری و این حلقه در واقع گرهتون از میره زیر این کمره قرار میگیره. اینجوری محکمش کنید. ببینید اینجوری خیلی تمیز و مرتب کار کنید. نوک این یعنی سر این چیزم کامل میتونید از ته قیچی کنید چون که دیگه اون زیر گره هست و باز نمیشه. که هر چقدر میخواید میتونید مثلا این کمره رو یه ذره مثلا جابجا کنید بستگی به این که بخواید کجای مثلا کارتون قرار بگیره. اینجوری. برای موهاشم دوباره باید از نخ مکرمه‌ای که رنگ موها هست جدا کنید. از هر کدوم از نخ‌ها اگر حدود 20 سانت جدا کنید حدود همین اندازه سایز موهای عروسک در میاد. ولی میخواید بلندتر باشه بلندتر جدا کنید. تعدادش هم باز بستگی داره که چقدر میخواید حجم موهاش زیاد باشه. من 12 تا تیکه نخ انتخاب کردم. بعد دوباره از یه تیکه نخم بردارید یه لایه‌ش رو جدا کنید. بعد اینجا وسطش رو پیدا کنید، وسطش رو گره بزنید، وسط نخ‌ها رو بذاریدشون قشنگ کنار هم دیگه، 2 تا گره محکم بزنید. و بعد دوباره این تاب اینا رو یکی یکی باز کنید و شونه کنید که مثل دامن ریش ریش بشه. خب ببینید حالا که لایه نخ جدا کنید از همون نخ‌های تابیده. بعد مثلا میتونید مثلا بازم نصفش کنید که یکم نازک‌تر بشه و یه سوزن بزرگ بردارید، مثلا این سوزن لافتوزی ها هست مثلا از اینا، و با این نخ یعنی سوزنتون رو نخ کنید با این نخ که دقیقا همرنگ موها باشه. فقط تهش رو چند بار گره بزنید که مطمئن باشید در نره از زیر کار. خب بعد از داخل تنه اینجوری برید داخل، سوزنتون بکنید داخل، اینجوری بیاردش بیرون. خب بعد از داخل سرش رد کنید. بعد ببرید از بین موهاش، سوزنتون رو رد کنید. دوباره از بین موهاش برگردید پایین. بعد دوباره از داخل سرش، از پایین سرش سوزنتون رو بیارید بیرون. و دوباره از داخل تنش رد کنید، دوباره بیاید بیرون. اینجوری.
نخرم رها کنید. نخر رو بعد میتونید یکم کوتاه قیچیش کنید که مشخص نشه. باید مقداری موهاشو مرتب کنید و بهش نظم بدید، یکم کوتاهش کنید بر طبق اون چیزی که میخواید. بعد این نخ داخلی رو یکم قیچی کنید. موهاشو اینجوری بذارید، یکمی شونه کنید آروم، فقط که جدا نشه. یکم صاف و صوف کنید موهاشو. چند مرحله باید این کار رو انجام بدید تا نهایتا اون چیزی که مطلوبتونه در بیاد. دیگه آخر کارم بعد از اینکه دامنش رو مرتب کردید، موهاشو مرتب کردید، میتونید دیگه به موهاش مدل بدید دیگه. مثلا اینکه مثلا یه قسمتی از موها رو از یه طرف بردارید بذارید یه طرف دیگه، مثلا اینکه که مثلا فرقش مثلا یه طرفیه، یا اینکه مثلا بتونید ببافید موهاشو دیگه با سلیقه خودتون. خب آموزش رو دیدین که خیلی راحت بود، اصلا احتیاج به دونستن گروهای مکرومه نداشت. فکر کنم بچهای بالای 10 سال کاملا از پس درست کردن این عروسک بر بیان و خیلی هم دوست داشته باشن که این عروسک رو درست کنن. دیگه این عروسک میتونه یه عروسک دکوری باشه، میتونه فرشته نگهبان باشه، حالا یا هر چیزی که شما اسمشو بذارین، فرشته آرزوها باشه، هر چیزی که شما دوست دارید. سعی میکنم که توی ویدئوی بعدی آموزش مدل پسرش رو هم بذارم، براش یه جفت درست کنیم و بعد اینکه حالا مدل‌های دیگه هم هست، مثلا با کلاهش هست. حالا سعی می‌کنم مثلا مدل دیگه‌ش هم پیدا کنم، یا حالا در قالب ویدیو یا مثلا ویدیوهای کوتاه مثلا بذارم اونا رو. خوشحالی بسازیم رو میتونید از طریق یوتیوب، آپارات، تلگرام و سایت خوشحالی بسازیم دنبال کنید. ما توی مدتی که نبودیم 7 تا مدل پک آموزشی درست کردیم، بسته‌های آموزشی که داخلش هم وسایل برای اجرای آموزش ها هست، هم بارکدی هستش که میتونید ویدیوی آموزش رو ببینید، از جمله مثلا آموزش بافت دستبند، نیدل پانچ، شماره دوزی و غیره. میتونید به سایتمون سر بزنید، اونجا امکان خرید بسته ها وجود داره و میتونید ببینید جزئیات بسته ها هم چیه. تا یه خوشحالی بسازیم دیگه. خدا نگهدار، خدا حافظ.